سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قرار تمام نکات و ترفندهای وردن کشیدن گل رو با همدیگه یاد بگیریم. پس اگه تازه کارید یا اگه دنبال نکات پیشرفته هستید، حتما با من همراه باشید. برای این کار احتیاج داریم به گل سفالگری، 2 تا تخته با ضخامت یکسان که میتونید از نجاری تهیه کنید که این ضخامتش میتونه بین نیم سانت تا 1.5 سانت هم باشه. وردنه، آب و ابر، یه اسپری آب، سیم برش برای برش گلمون اگه احتیاج شد، کاردک برای تمیز کردن گل خشک شده روی میز، 2 تا پارچه نخی و 2 تا هم بیس، ترجیحاً سبک باشه برای جابجا کردن گلتون، میتونید ازش استفاده کنید. پس بریم که شروع کنیم. اولین مرحله برای شروع کارمون ورز دادن گلمونه که حتما باید خیلی خوب ورز بدید و عجله نکنید، چون هم حباب‌های هوا خارج بشه و هم رطوبت گل تو همه قسمت‌هاش یکی بشه. من قبلا راجع به ورز دادن گل یه ویدیو توی کانال گذاشتم که اگه دوست دارید به صورت اصولی این کار رو یاد بگیرید، من لینکش رو این بالا میذارم تا ببینید. پس بریم سراغ کارمون. خب حالا میریم سراغ پهن کردن گلمون. اول سعی میکنیم با دستمون تا اونجایی که میشه گلمون رو باز کنیم. بعد به این صورت مثل کاری که تو نونوایی ها میکنن گلمون رو یکم باز میکنیم. حتما زیر کارتون رو تمیز کنید تا گلوی خشک به کارتون نچسبه و مشکل ایجاد نکنه. حالا دستمال نخیمون رو زیر کارمون پهن میکنیم. این 2 تا چوب رو کنار کارمون قرار میدیم. گلمون رو وسطش میذاریم. بعد شروع میکنیم به وردن کشیدن گلمون. این چوبا رو واسه این قرار میدیم که بتونیم ضخامت گلمون رو حواسمون باشه که همه جاش ضخامتش یکی باشه. سعی کنید فشار دستتون تو همه قسمت‌ها یکی باشه که یه طرف نازک و یه طرف کلفت نشه. هی چوبا رو هم جا به جا کنید که گل نچسبه به چوبا. حتما وردنتون رو خشک کنید تا به سطح گلتون نچسبه. خب الان من برای اینکه راحت‌تر بتونم ورز بدم، وردنه هر چقدر سنگین تر باشه بهتره. تصمیم گرفتم این یکی وردنه رو استفاده کنم.
خب حس میکنم همچنان گلمون جا داره ولی دیگه از این سمت باز نمیشه. برای اینکه بتونیم بیشتر بازش کنیم بیسامون رو برمیداریم، اینو با قسمت شکممون نگه میداریم، اینو به این صورت میکشیم روش. بعد این یکی پارچه نخی رو روش پهن میکنیم، این یکی بیسمون رو میذاریم و برمیگردونیمش. حالا دوباره این چوبا رو قرار میدیم و شروع میکنیم به وردنه کشیدن. میبینید باز داره. البته من یکم بیس رو باید سمت پایین بکشم که جا داشته باشه گل. همونطور که دارید میبینید ضخامت گل تو همه قسمتاش یکیه. البته اینجا یه مقدار نخ چیز شده از پارچمون که اونو با یه ابزار تیز ورش میدارم. بچه ها همونطور که میبینید چون گل من خوب ورز داده بودم به خاطر همین هیچ زیگیل یا حبابی توش ایجاد نشدش. ولی تو بعضی مواقع ما داریم اینو که ورز میدیم یه حالتی مثل جوش مانند، حالت تاول وسط گلمون پیدا میشه. اگر شما حباب هوا داشت گلتون و اینجوری توی کار در اومد حتما دقت کنید. حالا اینجا بگم که تو فیلم راحت تر بیفته. شما اون قسمت حباب هوا رو با یه تیکه شیء تیز بر میدارید. ببینید فکر کنید اینجا مثلا حباب بوده، من اینو ور میدارم، کامل برش میدارم، یه تیکه گل، حالا یه تیکه گل رو با دستم نرم میکنم تو این قسمت، دوباره میذارم، یکم هم با دستم به این حالت بعد برای اینکه دوباره سطحش صاف شه با این وردنه روشو وردنه میکشم. خب حالا برای اینکه کارمون خیلی صاف و صیقلی بشه این پارچه رو میذارم روش، اینا رو برمیدارم، این پارچه رو روش میکشم. کلا هر موقع خواستید به ورقه گلتون آب بزنید سعی کنید مستقیم نزنید، اینجوری یه پارچه روش پهن کنید و با اسپره رطوبتش رو تامین کنید. حالا بعد اینکه اینو زدین میتونید با یه چیز سبک، این وردنه مثلا سبک بود به این حالت، یا حتی یه تخته صاف کوچیک، یا حالا این مثل خطکش مانند باشه هم خوبه، روش به این حالت میکشیم. فقط پارچتون چیز نداشته باشه دیگه، صاف کنید، چروک نداشته باشه. میبین چقدر گلمون صاف شد، هم صاف و صیقلی شد. اگر شما بخواید این گلو برای مدت طولانی نگه دارید، براتون کار پیش اومده میخواید نگه دارید، حتما روی این یه مشنبه و نایلون بگیرید که خشک نشه و رطوبتش رو از دست نده. از این ورقه های گلی هم میتونید توی تکنیک اسلپ برای ساختن حجم های بزرگتر
استفاده کنید و هم میتونید برای کارهای نقش برجسته یا تخت سروهای ساده و زیبا ازش استفاده کنید. حالا که تا اینجا اومدیم بیاین اینو تبدیل کنیم به یه تخت سرو زیبا و ساده. میتونید یه الگو خودتون روش در بیارید، روی یه کاغذ الگوتون رو در بیارید بعد بذارید روی تخته، یا نه خودتون به صورت ذهنی به این طرح بدید. خب حتما ابزارتون رو یا کاترتون رو به صورت عمود بگیرید. ترجیحاً خطکش کنار دستتون باشه، خب خیلی بهتره. اینجوری بذارید و به صورت عمود بکشید. من میخوام اینجا واسش یه دونه دسته ایجاد کنم. ردشو میندازم. با کاتر یا چاقومون به صورت عمودی برشش میزنم. این از تختمون. حالا من میخوام یه ذره روشو ابر کشیدم، خیلی خیس شد. حالا من میخوام روشو طرح بندازم. من یه سری مهرا دارم که توی میناکاری ازشون استفاده میکنم. میخوام توی اینجا هم ازش استفاده کنم، یا اصلا میتونیم یه طرفش بذاریم. بعد با یه چیزی روش یه فشار ملایم میارم، با وردنه‌ای، با یه جسمی، و فشارمون نه خیلی زیاد باشه نه خیلی کم باشه. بعد اینو به این صورت برش می‌داریم. بچه‌ها طرحشو می‌بینید؟ نمیدونم توی دوربین قابل دیدن هست یا نه. ولی به همین سادگی یه تخت سرو قشنگ درست کردیم. بچه‌ها روی طرحتون زیاد ابر و آب نکشید،
حتی میتونید بذارید یه مقدار این گل خودشو بگیره تو دمای محیط. به حالت چرمینه که رسید شما میتونید با ابزارهای کاهنده عمق این طرحه رو بیشترم کنید. بعد از حالت چرمینه که میره گلمون به سمت خشک شدن، بعد اینکه کارمون خشک شد با سنباده کارهای پرداخت نهایی رو انجام میدیم و میذاریمش داخل کوره. خب بچه‌ها الان بدنمون کاملا خشک شده همونطور که میبینید. پس بریم با همدیگه کار پرداختش رو شروع کنیم. الان من با سنباده 180 میخوام شروع کنم به سنباده زدنش. فقط چون کارمون فعلا خامه، تو کوره نرفته و پخت نشده، حواستون باشه که خیلی با احتیاط سنباده بزنید که یهویی نشکنه. مثلا اینجوری و این طرفی سنباده نزنید بدون اینکه تکیه گاه داشته باشه. من 2 تا از این چیزا رو هم گذاشتم که اینجوری نگهش دارم و خیلی آهسته سنباده بزنم. بعد اینکه کاملا سنباده زدید و همه پستی بلندیاشو صاف کردین، شروع می‌کنیم در آخر با ابر و آب به پرداخت نهاییش. خب بچه‌ها کار پرداختمونم تموم شدش. حالا منتظر میمونیم تا دوباره کارمون خشک بشه و مرحله بعدی دیگه قرارش میدیم توی کوره. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. پس با لایک و کامنت ازمون حمایت کنید. در ضمن زنگوله هم روشن کنید تا از آموزش‌های بعدی جا نمونید.